درود به همه دوستان خوبم، سلامتی و تندرستی رو براتون آرزو میکنم، چون از نظر من سلامتی بالاترین نعمته. موضوع امروزمون در مورد خواص فوق‌العاده پرتقال خونی هستش. میخوایم با هم بررسی کنیم که پرتقال خونی در درمان چه بیماری هایی میتونه به ما کمک کنه. این شما و این خواص فوق‌العاده پرتقال خونی. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. پرتقال خونی یا پرتقال تو سرخ یکی از گونه های پرتقاله که بخش گوشتی اون به رنگ خونه. این گونه معمولا از پرتقال های معمولی کوچکتره. قرمز بودن رنگ این پرتقال به دلیل وجود آنتوسیانینه که رنگدانه معمولی در گلها و میوه ها هستش، ولی در مرکبات نادره. پوست این پرتقال معمولا سفتر از انواع دیگر پرتقال ها هستش و بر روی پوست انواعی از این پرتقال ها رنگ تیره وجود داره. پرتقال خونی شاهکار بی نظیر خداونده که کمتر کسی پیدا میشه که اون رو دوست نداشته باشه. پرتقال خونی یا پرتقال تو سرخ یکی از انواع بی نظیر پرتقال و از خانواده مرکباته که قسمت گوشتی اون به سرخی خون و از نظر جسه کوچکتر و دارای پوستی سفتر هستش و معمولاً طعم این نوع پرتقال شیرین‌تر از گونه‌های دیگر پرتقاله. در شمال ایران چند گونه مهم از پرتقال خونی کشت میشه که عبارتند از سانگینو، سانگینولا، گروس سانگین و تاراکو. این میوه خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی و چاقی‌های پرخطر رو کاهش میده. فشار خون و کلسترول خون رو هم پایین میاره و به علت دارا بودن مقادیر زیادی از ویتامین C جذب آهن بیشتری داره و باعث تسریع و بهبود عمل خونسازی میشه. همینطور نقش مهمی در حفظ و سلامت پوست و زیبایی داره. یکی دیگه از خواص فوق‌العاده این پرتقال اینه که از تشکیل تومورهای سرطانی به خصوص سرطان سینه و دهان جلوگیری میکنه. برای خرید پرتقال خونی دقت کنید و هر کدوم رو که بزرگتر و سفتر از بقیه هستن و وزن بیشتری دارن انتخاب کنید. آب پرتقال خونی همچنین در تهیه نوشابه مورد استفاده قرار میگیره و حتی از چاشنی این میوه در شیرینی پزی هم استفاده میشه. این نوع پرتقال سرشار از ویتامین C، فولاد، ویتامین های گروه B، ویتامین A، پتاسیم، منیزیم، مس، آهن، کلسیم و فیبر خوراکی هستش. بالاتر از همه آنتوسیانین ها آنتی اکسیدان های قدرتمندی هستند که میتونن بر علیه رادیکال های آزاد مبارزه کنن و این امر خطر ابتلا به برخی از انواع سرطان، بیماری های قلبی، دیابت و بیماری های کبدی رو کاهش میده. گفته میشه که این رنگدانه ها به منظور بهبود بینایی و کاهش شدت زخم مفیده. گروهی مدعی‌اند که مصرف آب پرتقال خونی برای تقویت سیستم ایمنی و پایین آوردن سطح کلسترول مفید به فایده هستش و یک عدد پرتقال خونی متوسط حدود 80 کالری داره. بنابراین پرتقال خونی میوه سالمیه و میتونید در رژیم غذایی خودتون اون رو بگنجونید و درست مثل سایر میوه ها مصرف اون رو به صورت تازه همیشه ارجحیت بدیم. انواع سفت و سنگین اون رو انتخاب کنید و از انتخاب انواع اسفنجی و یا اونهایی که دارای لکه های کپکی هستن خودداری کنید یا میتونید گوشت اون رو به همون صورت مصرف کنید یا در دستورات غذایی مثل انواع سالاد مورد استفاده قرار بدین و چای پرتقال خونی هم گفته میشه خوشمزه و همچنین سالمه و میتونید این میوه رو وارد رژیم غذایی خودتون کنید و از فواید اون بهره مند بشین. حالا بریم که طبع پرتقال رو با هم بررسی کنیم. طبع پرتقال شیرین و ترش با هم فرق داره. طبق نظر متخصصان طب سنتی طبع پرتقال شیرین سرد و تره. این در حالیه که برخی دیگه معتقدن طبع پرتقال شیرین معتدله. در واقع هرچه پرتقال شیرین تر باشه طبع اون گرم تره. از سوی دیگه طبع پرتقال ترش سرد و خشکه.
در هر صورت عسل، گلپر و نمک مصلح پرتقال محسوب میشن. اگه تب سردی دارید بهتر پرتقال رو همراه با مصلح های اون میل کنید. اگر هم مزاج گرم و تر دارید به مصلح نیازی نیست، اما در هر صورت در مصرف پرتقال زیاده روی نکنید. بریم که با هم مضرات پرتقال برای معده رو بررسی کنیم. مصرف پرتقال به مقدار زیاد میتونه باعث سوزش معده، رفلاکس، دردهای شکمی و اسهال بشه. از همین رو اگر معده حساسی دارین بهتره پرتقال رو به مقدار کم استفاده کنید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. حتما پرتقال خونی رو توی رژیم غذایی خودتون بگنجونید. این ویدیو اگر براتون مفید بود لایک کنید و اگه دنبال سلامتی هستید حتما عضو کانال من بشید. روی دکمه سابسکرایب بزنید و زنگوله رو فعال کنید. تا ویدیوهای بعدی خدا نگهدار شما.